فریبای 22 ساله که متأهله و 3 ماه بارداره توی یک مانتو فروشی در منطقه هفته تیر کار میکنه. زمانی که کارش تموم میشه در ایام عید 6 فروردین ماه به کنار خیابون میاد تا یک ماشینی رو مثل هر شب به عنوان تاکسی سوار بشه و تا خونه بره. فریبا در ساعت 10 شب سوار یک خودروی پراید مشکی رنگ با شیشه های دودی میشه، اما تا ساعتها بعد هیچ کس از فریبا خبری نداره. چه اتفاقی برای فریبا افتاده و آیا از اون خودروی پراید مشکی رنگ سالم پیاده شده؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال با همدیگه پرونده های جنایی رو تحلیل و بررسی بکنیم تا به یک آگاهی و هوشیاری برسیم، تا با استفاده از این آگاهی و هوشیاری بتونیم تا حد امکان خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر میخواید تو این مسیر همراه ما باشی، در ادامه این ویدیو در کنار من باش. اگر هنوز کانال رو هم سابسکرایب نکردید، ازتون میخوام کانال رو سابسکرایب بکنید، ویدیوها رو لایک بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید و نظرهای خودتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. دونه دونه شون رو میخونم و قطعاً توی بالا بردن کیفیت برنامه ها تأثیر گذاره. میخوای منو بکشی؟ بکن. ارتباط میکنم همتون دست به دستم بدید دیگه مگیره دیگه به وجود نیاد. پرونده‌ای که امروز می‌خوایم در موردش حرف بزنیم معروف شده به پرونده گرگ‌های خاکستری. در سال 1394 شکل میگیره، استارتش میخوره و نکات و موارد مشابهی مثل همین پرونده هم ما در سالها و ماه‌های اخیر هم داشتیم. اشتباهاتی که قربانی‌ها تکرار کرده بودند تا به شکلگیری این پرونده کمک کرده بوده. اما موضوع پرونده چی بوده؟ در 6 فروردین ماه 1394 یک خانومی به اداره پلیس مراجعه میکنه و یک شکایتی رو ثبت میکنه. اما جزئیات این شکایت و این گزارش چی بوده؟ یک خانم 22 ساله به اسم فریبا که توی مانتو فروشی کار میکنه توی هفته تیر. این خانم متأهل بوده، 3 ماه باردار بوده و میگه من زمانی که کارم تموم شد ساعت 10 شب بوده حدوداً، اومدم کنار خیابون مثل هر شب، یک ماشین سوار شدم به عنوان حالا تاکسی گذری عبوری تا به سمت خونه برم. میگه یک پراید مشکی بود که شیشه هاش هم دودی بود، 2 تا سرنشین داشت، یک راننده و یک کسی که روی صندلی شاگرد نشسته بود. من سوار خودرو شدم، اما یه تایم کوتاهی که از مسیر گذشت، مسیر رو که طی کردیم، خودرو تغییر مسیر داد. میگه همین که من میخواستم بپرسم که آقا مثلا این مسیر رو نباید میرفتیم، باید یه مسیر دیگه ای رو بریم، کسی که روی صندلی شاگرد بود میگه با سرعت اومد عقب ماشین کنار من، سر منو گرفت به سمت کف ماشین برد، یه چکش دستش بود و یک فندک. میگه منو تهدید کرد، گفت اگر تکون بخوری، اگر داد و بیداد بکنی و کاری که میگم نکنی میکشمت و با این فندک آتیشت میزنم. میگه دائم هم داشت فندک رو روشن میکرد. میگه خب من خیلی ترسیده بودم، اصلا نمیدونستم باید چی کار بکنم و خشکم زده بود. میگه خب ماشین در حال حرکت بود. ماشین در حال حرکت یک فضایی رو برای این 2 نفر ایجاد کرده بود که بتونن کارشون رو انجام بدن، با توجه به اینکه شیشه خودرو هم دودی بود. توی حرکت به این خانم تجاوز میکنه و بعد از اینکه مورد ضرب و شتم قرار میده این خانم رو، خیلی کتکش زده بودن. به خاطر آسیب هایی که دیده بود این خانم متاسفانه فرزندش رو هم از دست میده و این خانم رو در شرق تهران در محدوده تهران پارس رهاش میکنن. بعد از اینکه این خانم رو رها میکنن، از یک آبری که اونجا بوده خواهش میکنه که تلفن همراهش رو در اختیارش بذاره، چون هر چی که همراهش بود رو اون 2 نفر سرقت کرده بودن. به خانواده‌اش اطلاع میده و مستقیما به اداره پلیس میرن و اولین شکایت این پرونده ثبت میشه. خب پلیس با توجه به جزئیات این پرونده و این شکایت و چیزهایی که توی دستش داشت تحقیقاتش رو آغاز میکنه.
اما متاسفانه هیچ سرنخی توی دست پلیس نیست، با توجه به اینکه خب شب بوده و این خانم چهره اون دو نفر رو درست نتونسته ببینه و جزئیات زیادی هم یادش نمیاد. هیچ سرنخی دست پلیس نیست تا 25 خرداد. 25 خرداد شکایت مشابهی ثبت میشه. یک خانمی به اداره پلیس میره، یک خانم 37 ساله به اسم لیلا، میگه ما توی تهران سر زندگی میکنیم، من برای انجام کار بانکی ساعت 12:50 یعنی ظهر بوده، از خونه خارج میشم، یک ماشینی سوارشم به سمت آذری که برم اونجا کارمو انجام بدم. میگه خب دست تکون دادم، یک خودروی پراید مشکی رنگ با شیشه‌های دودی ایستاد، من سوار خودرو شدم، اما بعد از اینکه یه خورده حالا از مسیر گذشت، یه ذره مسیر رو طی کردیم، خودرو مسیرش رو به سمت شهریار تغییر میده. دقیقاً مثل شکایت قبلی، نفری که جلو نشسته بود به عقب میاد، سر این خانم رو به کف اتومبیل و به کف خودرو نزدیک میکنه، با تهدیدش میکنه و میگه که صدا در نیاد و هیچی نگو. میگه اقدام به کشیدن شیشه کردن داخل خودرو، شیشه میکشیدن و همین جوری هم منو داشتن کتک میزدن. به سمت فیروز بهرام میرن، این خانم رو هم مورد تجاوز قرار میدن. اما قبل از اینکه این خانم رو رها بکنن، یکیشون پیاده میشه، پلاک خودرو رو با یک پارچه میپوشونه و زمانی که این خانم از خودرو پیاده میشه میخواد پلاک رو برداره، اما پلاک مخدوش شده و پلاک خودرو هم نمیتونه برداره و هر چیزی که همراه این خانم بود، طلا داشته همراهش، انگشتر بوده، گردنبند بوده و هر چیزی رو که داشته هم سرقت میکنن. خب الان یه مقداری پرونده وارد مسیر جدی‌تری شده، سرنخ‌ها یه خورده بیشتر شده، توی روز حالا اقدام کردن برای این کار و جزئیات بیشتری حالا دست پلیس است. با توجه به جزئیاتی که لیلا به پلیس میده، حالا شکل و شمایل اون دو نفر، قدشون، ظاهرشون و اینکه شیشه مصرف میکردن، پلیس میره سراغ آدم‌هایی که سابقه دارن، مجرم‌هایی که سابقه دارن. بعد از تحقیقاتی که انجام میدن و تطابقی که این شواهد رو با حالا مجرم‌های سابقه دار میدن، میرسن به یک شخصی که مواد فروش بوده، یک شخصی به اسم فرهاد. بعد از پیگیری جزئیات این پرونده و بعد از مشخص شدن مخفیگاه فرهاد و همینطور پاتوق‌هاش، پاتوق و مخفیگاه و محلی که زندگی میکرده رو زیر نظر میگیرن تا اینکه موفق میشن فرهاد رو دستگیر بکنن. فرهاد 25 سالش بوده، به دنبال دستگیری فرهاد دوستش سعید 21 ساله رو هم دستگیر میکنن. بعد از دستگیری این دو نفر حالا وارد مرحله بازجویی و تحقیقات بیشتر از این دو نفر میشیم. خب توی مراحل اولیه بازجویی هر دو نفر اعتراف میکنن که سرقت داشتن، تجاوز داشتن. اما قبل از اینکه ما بخوایم به ادامه پرونده پرداخت بکنیم، از شما میخوام همین الان اینجای برنامه توی کامنت ها برای من بنویسین که فکر میکنین تعداد قربانی های این پرونده چند نفره. ببین دو تا الان ما شکایت ثبت شده داریم و داریم میریم توی مراحل تحقیقات و بازجویی. اینجا حدس بزنید فکر میکنید که تعداد قربانی های این پرونده چند نفر بوده. توی بازجویی های اولیه و زمانی که با هر دو نفر صحبت میکنن، اعترافی که خودشون میکنن به 8 فقره سرقت و تجاوز اعتراف میکنن. یعنی 8 تا مورد رو ما الان داریم. اتفاق ترسناک و اتفاق دردناک و عجیب که ما توی پرونده های اینچنینی خیلی راجبش حرف میزنیم و بهش اشاره میکنیم. 8 تا مورد رو خودشون گفتن، اما 2 تا شکایت ثبت شده داریم. متاسفانه باز برمیگردی به همون داستان ترس و آبرو و اتفاقهایی که توی جامعه هست، فضای اجتماعی. و به ما توی برنامه شیطان بزرگراه به این موضوع اشاره کردیم دیگه. یک قربانی داشت اون پرونده که زمانی که باش صحبت می‌کردن میگفت بزرگترین دلیلی که من رفتم شکایت کردم اینه که خانم‌ها یا دخترهای دیگه قربانی این شیطان نشن، قربانی این جنایتکار نشن. و ما توی این پرونده هم الان با این روبرو هستیم تا اینجای برنامه و پرونده که 8 تا
خودشون اعتراف کردن، اما فقط 2 شکایت ثبت شده داریم. خب با این اعترافی که کردن، بازپرس شعبه 6 دادسرای جنایی دستور انتشار تصاویر بدون پوشش این 2 نفر رو صادر میکنه تا اگر قربانی‌های احتمالی دیگه هم وجود دارن بیان و شکایت خودشون رو توی اداره 16 آگاهی ثبت بکنن و همین اتفاق هم میفته. شکایت‌ها بیشتر میشه، تعداد قربانی‌ها توی پرونده بیشتر میشه و تعداد قربانی‌ها به عدد 15 میرسه متاسفانه. یعنی طبق گفته فرهاد و سعید، ببین اینا 8 تیر ماه دستگیر شدن، اولین شکایت ثبت شده مال 6 فروردینه. اگه نظر منو بخواین، من به نظرم 6 فروردین اولین قربانی نبوده، قبل از اون هم بوده و توی مدت زمان بیشتر این اتفاق ها افتاده. ببین ما طبق گزارشی که شاکی داده این رو داریم توی پرونده که اینا اقدام به کشیدن شیشه کردن توی خودرو و این نشون میده که اینا تقریبا یک آرامشی هم داشتن، یک اعتماد به نفسی هم داشتن. احتمال این رو من میدم اینا اولین کسی که به عنوان قربانی انتخاب کردن بعد از حالا کارهایی که انجام دادن و سرقت و حالا اون آزار و اذیت یک تایمی گذشته، اون خانم شکایت نکرده، اینا خیالشون راحت شده، جسارت بیشتری پیدا کردن و شروع کردن کارهاشون رو ادامه دادن. توی اعترافاتشون هم به این موضوع اشاره کردن که ما فقط قصدمون سرقت بوده، اما تحت تأثیر مواد مخدر و شیشه و اینا این کارها رو انجام دادیم و اقدام به آزار و اذیت کردیم. من نمیدونم، ببین ما تو اکثر پرونده هایی که حالا موضوع شبیه به این پرونده رو دارن، زمانی که مجرم دستگیر میشه میگه من تحت تاثیر مواد بودم. آخه خب اگر تحت تاثیر مواد بودی، مثلا دارم میگم، چرا مثلا با ماشین نرفتین تو دیوار؟ چرا خودت رو از حالا یه ساختمون یا بلندی پرت نکردی؟ چرا اصلا به دوست خودت تجاوز نکردی؟ ببین تو میدونی رفتی بیرون، زن و بچه مردم داری میدزدی، داری بهشون آسیب میزنی، داری به اونا آزار و اذیت میرسونی، اینو میفهمی؟ بعدش که میگیرنت روی مواد بودی. این یه مقداری دیگه کلیشه شده این دلیل و توجیه و برای هیچ کس قابل قبول نیست. بعد از اینکه خب شکایت‌های بیشتری ثبت شد، ما وارد فضای محاکمه و دادرسی میشیم. دادگاه شکل میگیره، دادگاه برگزار میشه، اما فقط با 14 تا از قربانی ها و شاکی ها این دادگاه برگزار میشه. یکی از قربانی ها حضور پیدا نکرده بود. توی مراحل دادگاه زمانیه که حالا همه قربانی ها باید دونه دونه توی جایگاه حاضر بشن و راجع به اتفاق وحشتناکی که براشون افتاده حرف بزنن و جزئیات اتفاق رو پله پله و قدم به قدم برای قاضی و برای حاضرین شرح بدن که سخت ترین بخش این دادگاه همین قسمت بود. طبق گزارشاتی که ثبت شده 3 تا از این خانوم ها از شدت ترس و استرس از حال رفتن در زمانی که توی جایگاه بودن و باید راجع به این موضوع و اتفاق حرف می زدن. اما اولین شخصی که به عنوان شاکی به جایگاه فراخوانده میشه تا گزارش و اظهاریه خودش رو به دادگاه ارائه بده یک خانم 36 ساله متأهل بود که این خانم میگه در تاریخ 21 خرداد ماه توی غرب تهران، میگه من یه ماشینی گرفتم که به سمت خونه برم، ظهرم بوده، هلوش ساعت 1 ظهر بوده که به سمت خونه برم. یک پراید مشکی توقف کرد، مقصد رو بهش گفتم، سوار شدم. یه خورده که از مسیر گذشت، دقیقاً مثل قربانی های قبلی شخصی که جلو بود به عقب میاد، با تهدید این خانم رو به کف ماشین میبره و اقدام به تجاوز و سرقت و آزار و اذیت این خانم میکنه که توی تقریباً همه مواردی که ثبت شده قربانی ها رو خیلی کتک میزدن، فحاشی میکردن و این خانم میگه شیشه میکشیدن، مصرف میکردن توی خودرو و دودش رو توی صورت و سر من فوت میکردن. این خانم هم بعد از یک تایمی رها میکنن و مثل قربانی های قبلی متواری میشن. اما حالا زمانیه که نفر دوم باید بیاد توی جایگاه و یک چیزی که مشترک بود بین همه این قربانی ها
ترس و استرسشون بود. هر شخصی که اسمش رو صدا می‌کردن با نفس زدن و با استرس زیادی توی جایگاه حضور پیدا می‌کرد و نفر دومی که توی جایگاه حضور پیدا کرد یک خانم 37 ساله بود. میگه در 7 خرداد ماه من سوار این خودرو شدم توی محله تهران سر تا یک مسیر کوتاهی رو برم. اینم تایم ظهر بوده. و این نکته هم بهتون بگم، حالا توی اعترافات و گزارش‌های هر دو نفر زمانی که اینا اقدام به حالا نقشه خودشون میکردن یا اجرای برنامه خودشون میکردن ظهر بوده و شبم نبوده. یعنی یک موردیه که ما باید خیلی بهش دقت بکنیم. خیلی جا ما داریم به این موضوع دقت میکنیم که آقا شبها خیلی مراقب باشین، شبها سوار هر خودرویی نشین. نه، ببین این موردیه که توی تایم ظهر و خلوتی و میگفتن خب توی تایمیه که تاکسی کمه و حالا خودروهای عبوری بیشترن، کسی به ما شک نمیکرد و راحت اعتماد میکردن. این خانم رو سوار میکنن و مثل موارد قبلی شخص از جلو میاد عقب و باقی ماجرا. اما زمانی که این خانم توی جایگاه داشت صحبت میکرد سرشو میگردونه به سمت فرهاد و مستقیم با خود فرهاد صحبت میکنه. بهش میگه منو یادت میاد آقای فرهاد، من همون آدمیم که تو توی ماشین هر چقدر بهت التماس کردم هیچ توجهی به من نکردی و داشتی منو کتک میزدی. من همونیم که پدرم چند بار به تلفن همراه من زنگ زد و تو نذاشتی من جوابشو بدم. من همونیم که 2 بار توی خودرو به من تجاوز کردید. منو یادت میاد؟ من هیچ وقت تو رو از ذهنم نمیتونم پاک کنم و هر شب توی خواب من هستی و در بیداریم از جلوی چشمم کنار نمیری. تو این تایم ها فرهاد به گفته شاهدین جلوی صورتش رو میگیره که قاضی بهش میگه الان دیگه فایده نداره داری جلوی صورتتو میگیری، میخوای قایم بشی، میخوای پنهان بشی، الان دیگه جاییه که باید به همه حرفا گوش کنی. و اما نفر بعدی یک خانم 45 ساله است که سعید و فرهاد هر دو نفرشون سنشون کمتر از بچه های این خانم بوده. این خانم یک چیزی رو دیده بوده، اونم یک تتوی خالکوبی که روی دست فرهاد بوده و همین میشه یک مدرک بسیار مهم و یک نکته بسیار مهم توی این پرونده برای راستی آزمایی و تشخیص دقیق و درست‌تر این 2 نفر که خیلی خوب توی مراحل تحقیقات به پلیس کمک میکنه. ببین تا اینجا هر شکایتی بوده، هر حالا اظهاریه‌ای بوده، هر گزارشی بوده مبنی بر متجاوز بودن فرهاد بوده. ببین از تقریبا میشه گفت 15 تا شکایتی که ثبت شده 6 تاش شکایت تجاوز بوده و مابقی سرقت و آزار و اذیت بوده. اما اینجا یک موردی رو ما داریم، اونم این که همه دارن میگن فرهاد فقط تجاوز کرده و متجاوز این شخص بوده، کسی راجع به سعید حرفی نمیزنه. اما نفر بعدی که به جایگاه فراخونده میشه تا صحبت‌های خودش رو انجام بده و بقیه بشنون به سعید اشاره میکنه و اینجا پای سعید هم وسط میاد. یک خانم 27 ساله است، میگه من توی سردار جنگل حدود ساعت 5:30 عصر بود سوار این خودرو شدم، یه مقداری که حالا از مسیر طی شد. اینجا سعید پشت فرمون نبوده، سعید روی صندلی شاگرد بوده. میگه زمانی که مسیری حالا یه مقداری طی شد سعید به عقب اومد. حالا طبق اتفاقاتی که توی دادگاه افتاده و شواهد و مستندات، این خانم زمانی که به اسم سعید میرسه و میخواد اون صحنه و اون لحظه رو توضیح بده، میگن پاهاش شل شده و روی زمین میفته. حالا 2 نفر از خانم‌هایی که اونجا بودن بلندش میکنن، روی صندلی میشینه و ادامه ماجرا رو نشسته تعریف میکنه. میگه این آقا اومد سمت من، اومد عقب ماشین، سر منو گرفت گذاشت زیر زانوها، شروع به فحاشی کرد و کتک زدن من کرد و منو تهدید میکرد. به من گفت اگر سر و صدا بکنی یا زیادی تقلا بکنی یا کاری که ازت میخوام انجام ندی، تو رو امشب به 5 نفر اجاره میدم یا حداقل تو رو تا آخر شب
اینجا نگه میدارم. و این خانم در ادامه صحبتاش هم به این موضوع اشاره میکنه، میگه انقدر منو کتک میزد، یعنی من اگر هر چقدر التماس میکردم کتکا بیشتر میشد. انقدر این خانم رو مورد ضرب و شتم قرار داده بود که میگه من تا 3 هفته نمیتونستم حتی از جام تکون بخورم. بعد از این هم یک خانم 37 ساله متأهل به جایگاه میاد، کسی که یک فرزند خردسال دختر هم داشته توی چهارراه طالقانی 10 خرداد ماه. میگه من حالا اولین باری بود که خودروی خودم رو نیاوردم، ماشینم توی پارکینگ بود و حالا سوار یک خودرویی شدم، اونم حوالی ظهر بود. یک خودروی پراید مشکی میگه توقف کرد، من سوار شدم، اونم دقیقاً مثل موارد قبلی حرکت به عقب، کشیدن شیشه و تجاوز و ضرب و شتم. بعد از اینکه حالا گزارش ها تکمیل میشه، هر کدوم از شاکی ها میان مجزا قصه خودشون رو تعریف میکنن، حالا نوبت فرهاده که بخواد از خودش دفاع بکنه یا اگر حرفی برای گفتن داره به دادگاه ارائه بده. فرهاد توی جایگاه میاد، با توجه به اینکه توی ابتدای دستگیری و ابتدای مراحل بازجویی اعتراف کرده بود، اینجا همه چیز رو انکار میکنه و میگه من سرقت رو قبول دارم و ضرب و شتم حالا تا حدودی قبول دارم، ولی تجاوز رو من قبول نمیکنم و این کار انجام ندادم. به گفته شاهدین توی دادگاه میگه زمانی که این حرفو زد، اون خانم هایی که اونجا بودن، شاکی های خودش، میگه جلوی دهنشون رو گرفته بودن، داشتن میلرزیدن و با تعجب به همدیگه نگاه میکردن که چه اتفاقی داره میفته، مگه میشه همچین چیزی رو انکار کرد. و میگه شاکی ها توی صحبت های خودشون گفتن من قمه داشتم، من هم چیزی رو نداشتم، من یک کارد میوه خوری داشتم و خیلی دارن درشت نمایی میکنن در حقیقت قصه رو. و قاضی هم با توجه به انکار سعید و گزارشات و اظهاریه هایی که توی اون روز ارائه شد، دادگاه رو به جلسه دوم موکول میکنه. جلسه دوم برگزار میشه. ابتدای جلسه خب به خاطر اینکه خیلی از خبرنگارها حضور پیدا کردن اونجا، یه مقدار فضای پر استرسی شده بود، شاکی های این پرونده از قاضی خواستن که این شرایط رو مدیریت بکنه، اصلا دوست ندارن این خبرنگارها اینجا باشن و قاضی هم بهشون میگه ما امروز جلسه دادگاه رو 2 بخش میکنیم، یک بخش علنی که با حضور حالا خبرنگارها برگزار میشه، یک بخش غیر علنی که توی اون بخش غیر علنی به پرونده تجاوز و جزئیاتش رسیدگی میشه. توی همون ابتدا هم یک خانومی اومد توی جایگاه و یک نکته رو بهش اشاره کرد، گفت زمانی که من توسط این 2 نفر ربوده شدم و داشتن منو کتک میزدن، میگه من حتی بهشون گفتم که شما جای برادر من هستید، منم مثل خواهر شما هستم، میدونم معتادید، من خودم اصلا کمکتون میکنم، میبرمتون کمپ ترک اعتیاد، اصلا از روی دلسوزی میخواستم این کارو بکنم. میگه اینو گفتم اصلا بدتر شد و کتک ها شدت بیشتری گرفت که این موضوع خیلی حضار و تحت تاثیر قرار داد. جلسه دوم دادگاه هم برگزار شد. با توجه به مستنداتی که به دادگاه ارائه شد، تحقیقات پلیس و تاییدیه پزشکی قانونی، فرهاد به جرم تجاوز به اعدام محکوم میشه و اما سعید به جرم آدمربایی به 15 سال، سرقت 10 سال، پرداخت دیه به شاکی هایی که توی پرونده ضرب و شتم منجر به جرح داشتن و همینطور 99 ضربه شلاق. به خاطر نبود مدارک کافی، جرم سعید که تجاوز هم توی شکایتاش بود تایید نشد برای دادگاه، به خاطر همین حکمش حکم حبس شد و در نهایت هم فرهاد در زندان رجایی شهر حکمش اجرا میشه و اعدام میشه. نکته‌ای که باید توی این پرونده من بهش اشاره بکنم، یک نکته‌ای که خب خیلی توی پرونده های دیگه، توی برنامه‌های دیگه بهش اشاره کردیم ولی باز هم تکرار میکنم، اگر این اتفاق تلخ برای هر شخصی میفته، قطعا خودش مسئول این اتفاق نیست، قطعا انتخاب خودش نبوده. خواهشی که دارم مسئولانه رفتار بکنید، پیگیری بکنید، شکایت بکنید تا جلوگیری بشه از اتفاقات بدتر دیگه. اگر شخصی هم داره این برنامه رو میبینه، اگر کسی توی ذهنش فانتزی های عجیبی داره، چند تا نکته رو فقط میخواستم اشاره بکنم بهش. یکی این که
حتی باهوشترین آدم ها، کسایی که با برنامه ریزی برنامه خودشون رو بردن جلو، یک روزی گیر افتادن، یک روزی دستگیر شدن و حکمشون از قبل مشخص بوده. اگر مشکل ذهنی، اگر اختلالی، اگر فانتزی دارید، از طریق پزشکی، از طریق مشاوره قابل حل و قابل کنترله. امیدوارم این اتفاق تلخ و وحشتناک برای هیچ کس نیفته و هیچ کس مجبور به تجربه این اتفاق نباشه. مرسی، دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودید، تا انتها برنامه رو دیدید. مرسی از حمایت ها و لطفی که به من و این برنامه دارید. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.